باش. این ملکشه داره میره زیر باب. اینا رو از سلک بهش میگن. کلا زنبور رفته از صحرا آورده. اینم تخم همون ملکه که سربسته است به اسم شفیره های سربسته. اینا زنبورهای چراگرن، کارگرهایی که میرن از بیرون هم گرده گل رو تهیه میکنن و هم عسل. خیلی هم عالی. ملکه رو میبینیم گوشه قاب داره برای خودش. این ملکه هست. این ملکه هست. اسم ملکه کارنیکا. نژاد همین زنبور چه نژاد اصیلیه. ببین بدون کلاه، بدون دستکش کار خودش انجام میده. اون زنبوری که میبینی کیسه بغل پاشو نگاه کن، رفته گرده را صحرا آورده. گرده زردی که میبینی رو کیسه پاش هست، این گرده است. بله، چون این نداره ملکه تخم بذاره، ما میایم یه قاب دیگه، دو تا قاب دیگه به این اضافه میکنیم. اینم به همون شکل است. بله، ما میایم دو تا قاب به این اضافه میکنیم. قابای پوکه اصلی. بله آقای عبدالخانی عزیز. بله، این زنبور اصلاح شده هست، کاری به کار هیچ کسی رو نداره. دست من رو نگاه که میزنم روش، اصلا به من کاری نداره، به هیچ کس هم کاری نداره. اینا اصلاح شده هست. بله، هم از سرما مواظبت میکنه و هم از گرما. شما هم بیا برو.